برای ذهن کنجکاوی که زیاد اهل بررسی نیست، دره نازکا شاید فرقی با هر منطقه وسیع و خشک دیگه‌ای نداشته باشه. اینجا خیلی کم پیش میاد که بارون بیاد و همیشه تحت سلطه بادهایی قرار داره که از سمت ساحل و تپه ها میوزن. ولی برای ذهن خلاق آدمایی که قرنها پیش اینجا زندگی میکردن، این دشت یک بوم نقاشی بزرگ و باز بوده که میتونستن تخیلات، خلاقیت و باورهاشون رو روی اون پیاده کنن. یا شاید فقط خطوط بی انتهایی رو شکل بدن که هنوز دلیل واقعی شکل گیریشون معلوم نیست. شاید بزرگترین اثر باستانی در جهت افقی روی زمین باشه و بدون شک یکی از جذابترین اونها هم هست. بیگانگان باستانی، بالون‌های هوای گرم، نقشه‌های نجومی و موجودات افسانه‌ای. کدوم یکی میتونه کلید رمز و راز خطوط نازکا باشه؟ خطوط نازکا مجموعه‌ای از صدها شکل هندسی هستند که حدود 400 کیلومتری جنوب لیما در پرو قرار دارند و مساحتی حدود 450 کیلومتر مربع از دشت‌های بیابانی کنار رودخونه ریو گرانده را پوشش میدن. خطوط نازکا در امتداد دشت جومانا کشیده شدند. برای توضیح بیشتر باید بگیم که ژئوگلیف یه نقاشی یا نماد بزرگه که روی سطح زمین حکاکی شده. ژئوگلیف‌های نازکا به دو دسته تقسیم میشن. گروه اول شکل‌های نمایشی هستند. این شکل‌ها به سبک خاصی طراحی شدن و انواع موجودات زنده را نشون میدن که بهشون زیست نگاره یا بیومورف گفته میشه. هنرمندان ناشناس این نقوش رو با ظرافت خاصی کشیدن و شباهت حیوانات، پرنده‌ها، حشرات، گیاهان و حتی موجودات افسانه‌ای و انسان نما رو به تصویر کشیدن. از معروف تریناش میشه به میمونی با دم مارپیچی، کرکسی به طول یک استادیوم المپیک، عنکبوتی به شکل لباس ابرقهرمان، یک غول که بعضیا اصرار دارن میتونه فضانورد باشه، یا مرغ مگسخاری که نوکش به شکل دو خط موازی فرو رفته است اشاره کرد. دسته دوم شامل خطوط و شکل‌های هندسی انتزاعی با پیچیدگی‌های مختلف میشن. این خطوط معمولاً صافن و تا 12 کیلومتر کشیده میشن. از بستر رودهای خشک عبور میکنن یا از روی تپه ها رد میشن بدون اینکه جهتشون عوض بشه. بعضی خطوط به الگوها، مارپیچ‌ها یا هزارتوها تبدیل میشن، در حالی که بعضیاشون به شکل‌های هندسی گسترش پیدا میکنن که بعضی هم تا 400 کیلومتر طول دارن. این نقوش برای نویسنده‌هاشون یعنی تمدن پیشا کلمبی نازکا اهمیت زیادی داشت. این جامعه به 4 دوره تقسیم میشه: دوره‌های ابتدایی، اولیه، میانی و پایانی. باور بر اینه که ژئوگلیف‌ها در دوره میانی حدود 500 سال قبل از میلاد ایجاد شدند. در اون زمان تمدن نازکا از رؤسای محلی و مرکز منطقه‌ای بزرگتری تشکیل میشد که دور کاهوواچی، یه مکان زیارتی در خط ساحلی متمرکز بودند. بعد از نابودی تمدن نازکا هیچ اثری از ژئوگلیف‌ها توی هیچ نوشته‌ای تا سال 1553 ثبت نشد. اون موقع یه فاتح اسپانیایی به نام پدرو سیسا د لئون تو یکی از گزارش‌هاش به نشونه‌های از مسیرها اشاره میکنه که احتمالاً همون خطوط بوده. نقاشی‌های بزرگ روی بوم ریو گرانده و دشت‌های پامپاس تازه در سال 1926 توسط یک باستانشناس پرویی به نام توریبیو مجی باززیپه به جهان معرفی شد. اون برای اولین بار این خطوط رو وقتی روی تپه‌های اطراف قدم میزد دید و بعدش از هواپیما مشاهدهشون کرد. سخنرانی اون در سال 1939 باعث شد یک تاریخ‌شناس آمریکایی به نام پال کوساک روی این نقوش تحقیق کنه. کوساک اولین کسی بود که شروع به بررسی سیستماتیک منطقه کرد و بعداً باستانشناسی به نام ریچارد پیشدل و بانوی خطوط معروف ماریا ریچه بهش ملحق شدند. ماریا ریچه اهل درستن آلمان بود. در سالهای بعد ماریا توی پرو به عنوان معلم و پرستار کار میکرد تا اینکه دستیار کوساک شد. حتی بعد از اینکه کوساک در سال 1949 پرو رو ترک کرد، ماریا به مطالعه و محافظت از خطوط ادامه داد. ازشون در برابر مزاحمان، آب و هوا و انباشت شن محافظت کرد. در واقع به خاطر همین بهش لقب دیگه ای دادن، بانوی جاروب، چون شخصاً بیش از 1000 کیلومتر از این نقوش رو متر به متر جارو زد. تا حد زیادی به لطف اون بود که خطوط نازکا شهرت جهانی پیدا کردن و دانشمندان از سراسر جهان به این منطقه جذب شدند. بانوی خطوط در 8 ژوئن 1998 از دنیا رفت. گفته میشه اون تا آخرین روز کنار ژئوگلیف‌های محبوبش زندگی کرد و حتی بعضی وقتا مزاحم‌ها رو با ویلچر دنبال میکرد. ماریا، کوساک و خیلی های دیگه نظریه‌های زیادی درباره منشأ و عملکرد خطوط نازکا منتشر کردند. بیشتر دانشمندان معتقدند که بیشتر ژئوگلیف‌های حوزه ریو گرانده بین 500 قبل از میلاد تا 500 بعد از میلاد حکاکی شدند. این بازه زمانی توسط ماریا بر اساس آزمایش کربن چوب‌ها، سفال‌ها
و سایر اشیای پیدا شده در منطقه تخمین زده شد. بیومورف‌ها احتمالاً از الگوهای هندسی خیلی قدیمی‌ترن، اما شکل‌هایی که توی دشت جمانا پیدا میشن شاید حتی قدیمی‌تر باشن. اینها ممکنه آثار فرهنگ‌های پاراکاس و توپارا باشن که حدود 3 قرن قبل از نازکا وجود داشتن و توی منطقه پالپا هم نقوشی از خودشون به جا گذاشتن. تا اینجا اجماع وجود داره. ولی وقتی میرسیم به سوالات بزرگتر، نظریه‌های متفاوت شروع میشن. چطور این مردم دوران باستان این نقوش رو کشیدن؟ هدف از ترسیم این نقوش چی بوده؟ و آیا واقعاً از بالا کمک گرفتن؟ یکی از اولین تاریخ‌نگارانی که سایت نازکا رو بررسی کرد، کوساک بود که گفت خطوط شبیه باندهای فرود پیشا تاریخی هستند. نویسنده سوئیسی اریک فون دانیکن توی کتابش عرابه‌های خدایان به این موضوع اشاره کرده. فون دانیکن معتقده که بیگانه ها مستقیم توی این ماجرا دخالت داشتن. از نظر اون یه سفینه فضایی اومده نازکا تا مواد معدنی رو از اونجا استخراج کنه. بیگانه ها یه کاوشگر فرود فرستادن که یه خط بلند روی زمین کشیده. این صحنه احتمالاً مردم نازکا رو حیرت زده کرده. شاید فکر کردن یه نشونه از طرف خدایانه. نشونه ای که باعث شد اونها بیشتر و بیشتر خط بکشن و بعدش اشکال موجودات زنده رو به عنوان هدیه‌ای برای اون موجودات آسمانی طراحی کنن. در این ماجرا با ترتیب واقعی زمان آثار هنری نمیخونه. اگر یادتون باشه گفتیم اول بیومورف‌ها بودن، بعد اشکال هندسی وارد کار شدن. فون دانیکن در جای دیگه حدس زده که بعضی از این الگوها ممکنه باندهای فرود برای سفینه‌های فضایی بوده باشند. نظریه منشأ بیگانه رو اخیراً کشیش راشین شامالون توی کتابش خطوط اوریون، حل راز خطوط نازکا و ارتباطش با ستاره‌ها دوباره مطرح کرده. مالون فهمیده که این خطوط معمولاً به 3 نقطه اصلی ختم میشن. از نظر اون این 3 نقطه انعکاسی از صورت فلکی اوریونن. به همین خاطر خطوط نازکا رو یه نیروی فرازمینی به اسم گروه اوریون طراحی و حکاکی کرده. یه نیروی شیطانی که سیستم‌های ستاره‌ای رو توی کهکشان و شاید کل دنیا تسخیر میکنه. مالون یه سری مدرک میاره که این گروه الگوهای اوریون رو نه فقط توی نازکا بلکه توی سایت‌های باستانی و مدرن دیگه هم قرار دادن. این الگو از 3 تا نقطه تشکیل شده که توی یه خط قرار دارن. ولی چیزی که مهمه کارکرد این الگوه. این گروه اینها رو گذاشتن تا بیگانه‌های رقیب نتونن به زمین نزدیک بشن. البته هدفشون محافظت از ما نیست، بلکه میخوان زمین رو به عنوان شکارگاه خودشون نشونه گذاری کنن تا بتونن آدرنوکروم رو از قدرت ما برداشت کنن. و ظاهراً گروه اوریون فقط به آدرنوکروم راضی نیست. وقتی داشتن اهرام جیزا رو بررسی می‌کردن، کشیش مالون در موردش چنین حدسی رو زد. اون میگه وقتی به نقشه‌های هرم بزرگ نگاه کردم، یه دفعه فهمیدم اینجا چاه آبه و داشتن از رود نیل آب برداشت می‌کرد. آب رو پردازش می‌کردن و یونیزه می‌کردن و H3O یا همون هیدرونیوم تولید می‌کردن تا بتونن به سفینه‌هاشون سوخت رسانی کنن. برای اینکه درباره این نظریه‌ها نظر بدیم، بهتره از حرفای جیسون کولاویتو استفاده کنیم که درباره آثار فون دانیکن گفته بود. پیام اصلی آثار فون دانیکن اینه که مردم غیر سفید پوست بدون کمک گرفتن از یک نیروی خارجی نمیتونن کارهای بزرگی انجام بدن. میتونیم اینو اینجوری بگیم که بعضی نویسنده ها فکر میکنن بشریت یه بچه تنبله که ته کلاس نشسته و فقط بلده مشق‌هاشو از بیگانه ها کپی کنه. توی سال 1977 نویسنده‌ای به اسم جیم وودمن این ایده ها رو قبول نکرد. اون فکر میکرد مردم نازکا نیازی به کمک اوریون نداشتن، ولی همچنان معتقد بود که تنها راه کشیدن خطوط نازکا هدایت کار از بالا بود، نه از یک سفینه فضایی، بلکه از یک بالون هوایی گرم. برای اینکه اینو ثابت کنه، یه بالون با وسایلی که مردم نازکا احتمالاً بهش دسترسی داشتن ساخت. حتی یه پرواز آزمایشی با یه بالونیست به اسم جولیان نات انجام داد که در کمال تعجب خیلی هم خوب شروع شد. ولی بالون خیلی زود افت ارتفاع پیدا کرد و آزمایش نزدیک بود به یک فاجعه ختم بشه. دست آخر این 2 نفر مجبور شدن در فاصله 3 متر مونده به زمین از بالون بیرون بپرن تا نجات پیدا کنند. باستانشناس آمریکایی آنتونی آونی بعداً این ایده که مردم نازکا پرواز کردن رو رد کرد. حدس اون این بود که همون تپه‌های نزدیک به اون منطقه برای دیدن از بالا کافیه. حالا مطمئن شدیم که این خطوط رو هنرمندان انسانی کشیدن، اون هم با پاهایی که روی زمین بوده. ولی چطور این کار رو کردن؟ پاول کوساک و ماریا ریچه نشون دادن که این اشکال با برداشتن لایه بالایی سنگریزه‌های قرمز و اکسیده شده درست شدن که زیرش ماسه و خاک روشن‌تر وجود داره. بعد سنگریزه‌ها رو کنار خطوط جمع می‌کردن تا از فرسایش محافظت بشه. قبل از این مرحله هنرمندان نازکا طرح‌هایی توی مربع‌های کوچیک حدود 2 متر ترسیم کردن.
بعد طرح اولیه رو به بخش‌های کوچکتر تقسیم و بزرگ می‌کردن. خطوط بلند رو با طناب‌هایی که بین تیرک‌ها کشیده می‌شد رسم می‌کردن. دایره‌ها رو هم با بستن طناب به سنگ یا میخ می‌کشیدن. منحنی‌های پیچیده‌تر رو با وصل کردن قوس‌های مناسب می‌کشیدن. در آگوست 1982 دکتر جو نیکل این نظریه را امتحان کرد. این شعبده باز و کاراگاه خصوصی تلاش کرد تا طرح 134 متری کرکس رو بازسازی کنه. نیکل از خانوادش کمک گرفت تا نشون بده که هر کسی میتونه این کار رو انجام بده. پدرش، پسر عموها و برادرزاده 12 سالش بهش کمک کردن. یه طرح اولیه کشیدن و بعد 165 نقطه کلیدی توی طرح رو مشخص کردن و روی زمین تکرار کرد. آخرش طناب‌ها رو بین نقطه ها کشیدن تا خطوط رو رسم کنن. نتیجهش خیلی شبیه کرکس اصلی در نازکا شد و کل کار توی 2 روز جمع شد. نه بالونی سقوط کرد و نه آدرنوکرومی برداشت شد. تا اینجا ما درباره این صحبت کردیم که چه کسانی دشت نازکا رو با خطوط و حلقه ها پوشوندن و چطوری این کار رو انجام دادن. اما هنوز نمیدونیم که چرا این کار رو کردن. هدف از این اشکال زیستی، الگوهای هندسی و خطوط طویلی که به افق میرن چی بوده؟ چندین نظریه وجود داره، اما هیچ کدوم به طور قطعی تایید یا رد نشدن. در سال 1927 باستانشناس توریبیو مجیازسیپه که از متخصصان بزرگ توی این زمینه بود پیشنهاد داد که این طرح‌های خطی تر یه جور کامینوس ریلیجیوسوس هستن که میشه به عنوان مسیرهای مذهبی یا راههای زیارتی ترجمهش کرد. شاید به سمت مرکز نازکای ساحلی کاواچی میرفت. همکارش آلن ساویر در سال 1975 این ایده مذهبی رو به اشکال بیومورف هم بسط داد. به گفته اون مردم روی خطوط این نقوش راه میرفتن و اینطوری طبیعت یا ذات اون شیء رو جذب میکردن. آلکوساک و مارگاریچه هم به این نظریه آیینی اعتقاد داشتن. اونها فکر میکردن این نقوش یه جور تزیینات مراسمی بودن که برای جلب رضایت خدایان کشیده شدن. اما این 2 نفر یه نظریه دیگر رو هم پیشنهاد دادن که طبق اون دشت نازکا یه جور تقویم بزرگ بوده که مردم باهاش زمانهای مهم سال کشاورزی رو تعیین میکردن. اونها فهمیدن که بعضی از این خطوط به سمت طلوع خورشید در انقلابهای زمستانی و تابستانی میرن و بعضی از بیومورف‌ها ممکنه با شکل صورت‌های فلکی همخوانی داشته باشن. برای مثال نقش میمون شباهت‌هایی به دب اکبر داره. تو سالهای اخیر یه فیزیکدان به اسم آملیا اسپاراویگنا از گوگل مپس و نرم افزار استلاریوم استفاده کرد تا ارتباط دقیقی بین خطوط نازکا و اجرام آسمانی پیدا کنه. اون متوجه شد که مثلا نوک پرنده‌ای به اسم سینه بادکنک یا فریگیت دقیقاً به سمت ستاره فومول هوت قرار گرفت. دقیقاً همونطور که توی سال 1000 میلادی دیده میشد. به همین شکل نوک مرغ مگسخوار در 2 خط کاملاً موازی فرو میرن. دانشمند میگه جهت این خطوط با جهت طلوع خورشید در انقلاب دسامبر مطابقت داره. یعنی این پرنده داره نور خورشید رو مینوشه. اما این نظریه ها توسط نویسنده هایی مثل هلن سیلورمن و دونالد پروکس رد شدن. اونا معتقدن که هر ارتباطی بین یه ستاره و یه نشانه زمینی از نظر آماری بی اهمیته، چون توی آسمون شب نازکا تعداد خیلی زیادی ستاره دیده میشه. این بحث نجومی حتی توی دهه 2010 هم ادامه داشت. اما از اواسط دهه 1980 یه نظریه دیگه هم مطرح شد. باستانشناس آنتونی آوینی کشف کرد که بیشتر خطوط شعاعی که از دشت نازکا منشأ میگیرن به اشکال زوزنقه‌ای ختم میشن که معمولاً 400 متر طول و 40 متر عرض دارن. این شکل‌ها اغلب در امتداد مسیرهای آبی قرار دارن و انتهای باریکشون به سمت بالای جریان آب نشونه رفته. این باعث شد که اون حدس بزنه که این خطوط به نحوی با آب ارتباط داشتن، یا به صورت عملی و یا بر اساس رسوم و آیین اونها. آوینی همچنین پیشنهاد داد که این خطوط مستقیم ممکنه فقط مسیرهای باریکی باشن که شباهت زیادی به مسیرهای اینکایی دارن که قرنها بعد ساخته شدن. این مسیرها احتمالاً توسط گروه‌هایی از خویشاوندان به اسم آیوس استفاده میشد تا به محل کارشون برسن. طبق سیستم میت-آ که بعدها توسعه پیدا کرد، جوامع آندی از آیوس میخواستند که توی مناطق مختلف کار کنن و مدتی از خونه دور باشن. شاید این خطوط یه جورایی رد پای همین سیستم کار قدیمی باشه که به کارگران کمک میکرد راهشون رو پیدا کنن. یوهان رینهارد توی نشنال جیوگرافیک روی نظریه آب متمرکز شد. این منطقه شاید سالی فقط 20 دقیقه به خودش بارون ببینه. پس آب قطعاً برای اونها خیلی حیاتی بوده. ایده اون اینه که این خطوط زائرها رو به جاهایی هدایت می‌کردن که در اونجا مراسمی برای به دست آوردن آب و حاصل خیزی محصولات برگزار می‌شد. حالا درباره بیومورف‌ها چطور؟
رینهارد معتقده که هدف نهایی مشابه بوده. بیشتر حیواناتی که تصویر شدن با مفاهیم آب، فراوانی محصول و باربری ارتباط داشتن. این نشون میده که احتمالاً این نقوش نمادهایی برای طلب بارون و دعا برای خدایان بودند. بازم باید بگیم که هیچ توضیح قطعی وجود نداره. بررسی، تحلیل و تفسیر خطوط نازکا همچنان در بین افراد و گروه‌های مختلف پرطرفداره. در سالهای اخیر و در ژوئن 2019 یک گروه از پژوهشگران ژاپنی نتیجه گرفتند که خیلی از نقوش پرنده‌ها اشتباه شناسایی شدند. مثلا اون مرغ مگس معروف حالا یک نوع دیگه از پرنده به اسم هرمیت دیده میشه. تقریباً شبیهن، ولی هرمیت‌ها بومی نازکا نیستن. همین گروه یه پلیکان هم پیدا کردن که از مناطق ساحلی اومده. نتیجهشون این بود که هنرمندان نازکا این پرنده ها رو وقتی سفر می‌کردن دیدن و وقتی می‌خواستن یه موضوع خاص برای طراحی انتخاب کنن، سراغ گزینه‌های عجیب و غریب رفتن. در نوامبر 2019 یه تیم دیگه از دانشگاه یاماگاتا ژاپن 143 نقاشی جدید رو روی دشت نازکا و اطرافش کشف کردن. 142 تا از این نقوش با تحقیقات میدانی و تحلیل داده‌های سه‌بعدی با وضوح بالا شناسایی شدند. اما 143مین نقاشی توسط یک مدل هوش مصنوعی کشف شد که روی یک سرور با پلتفرم یادگیری عمیق اجرا می‌شد. IBM واتسون و تحقیقات تیم یاگاتا تفاصیل جدیدی درباره ماهیت خطوط زمین نگار ارائه دادند. قدیمی ترین اشکال که به عنوان نوع بی شناخته میشن به دوره اولیه نازکا بین 100 سال قبل از میلاد تا 100 سال بعد از میلاد تعلق دارند. این اشکال طولی بین 5 تا 10 متر دارند و به صورت سطوحی یک دست و رنگی طراحی شدند. اما خطوط نوع A بیش از 100 متر طول دارند و در دره اولیه نازکا بین 100 تا 300 میلادی ساخته شدند. تیم تحقیقاتی نتیجه گرفتند که اشکال نوع A مکانهای آیینی رو مشخص می‌کردند، جایی که ساکنان دره مراسم‌هایی همراه با شکستن ظروف سفالی برگزار می‌کردند. در همین حال خطوط نوع B که معمولاً در شیب‌ها یافت میشن، احتمالاً به عنوان راهنما برای مسافران یا برای مشخص کردن مرزها استفاده می‌شدند. به نوعی نشون می‌دادند که یک منطقه به یک گروه اجتماعی خاص تعلق داره. در نوامبر 2020 یک باستانشناس پرویی به نام جانی ایسلا با استفاده از یک پهپاد اشکال بیشتری از نوع B رو شناسایی کرد. این خطوط جدید هم در دره‌های نازکا و پالپا پیدا شدند و به نظر میرسه که به یک سنت قدیمی تر تعلق دارند. جدیدترین کشف در اینترنت بسیار محبوب شده. یک گربه 37 متری که روی دامنه تپه در حال استراحته. البته همه کشفیات جدید به این بامزگی نیستند. قبل از کشف گربه، پروفسور ایسلا یک زیستنگار 65 متری با ظاهری ترسناک پیدا کرد. به نظر میرسه این شکل یک نهنگ قاتل یا اورکا باشه، اما یک دست انسان داره و یک سر بریده رو هم در دستش گرفته. همچنین به نظر میرسه که سرهای بیشتری رو بلعیده باشه. این نهنگ قاتل در 50 کیلومتری شمال سایت میراث جهانی یونسکو قرار داره. ایسلا معتقده که این شکل به دوره انتقالی بین فرهنگی که خطوط نوع B رو حک کرده و سنت بعدی منطقه نازکا تعلق داره. ما این ویدیو رو با اشاره به دشت نازکا به عنوان یک بوم نقاشی عظیم شروع کردیم. اگه چیزی از مطالعات موجود یاد گرفته باشیم، میتونه این باشه که میشه دشت نازکا رو به یک کتاب عظیم هم تشبیه کرد. کتابی پر از داستان‌های متناقض که هر فصل اون به راه حل متفاوت و جهات مختلف اشاره میکنه. فناوری‌های جدید مثل پهپادها و هوش مصنوعی به ما کمک کردن پیچش‌های داستانی رو که قبلا در این خطوط پنهان بودن کشف کنیم. اما هنوز راه زیادی مونده تا به صفحه آخر این کتاب برسیم، جایی که رمز و راز نهایی فاش میشه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید، ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس. بدرود.